مادر جانم بهشتم. هرگاه که نامت به زبان می آید، در جسم قلم دوباره جان می آید. چون وصف تو را سر کنم از دل به زبان، چون آب روان شعر روان می آید. مادر جان، امروز ساز تو دورم و پزمانت گشتم. بهر تسکین دل خویش در این اوراق بی زبان، ترانه را بهرت نگاشتن می خواهم. با کدامین سخنان وصفت سازم که بهترین سخنها را گفتند. مادر با آفتاب یا با ماه، با آب و هوا، با زمین و یا سما، با جان برابرت می سازم. نه تو از آن همه بالاتری، بی تو هستی دنیا معنایی ندارد. عالی ترین هدیه خداوند توی مادر. زندگی زی تو سرچشمه میگیرد. عالیه هستی که با ما حیات بخشیدی. به جان برابر دوستت می‌دارم مادر جان. در ره سفر به سوی فتح قله‌های دانش، با دستان نازک و پرسخاوت خود دعایم دادی و اشک ریختی. اشک روی رخسارت می شارید. اشک مریزان مادر جان، که طاقت دیدن دیده گریانت را ندارم. دل تو گنج مهر و وفاست که بهر ما فرزندان آن را ارزانی می داری. به نامت سجده می آورم مادر، که نامت مثل تو بزرگ است. دل، عهد، ره. خداوندا بگذار اشک مادران را هرگز کسی نبیند. آن همه غم و حسرت را زی آنها دور بساز. دعایم را مستجاب بگردان. صد جان و دل فدایی، صد جان و دل فدایی یک مدعای مادر. فتح و کشایش آرد دست دعای مادر. بشنید گر صدایم دنیای سخت گوشان، انگیزه است شاید از الله‌های مادر.